امروز یکی از قدرتمندترین تمرینات بیداری کندالینی رو براتون شرح میدم. اگر میخواید کندالینیتون رو بیدار کنید و یا علائمی از بیداری کندالینی توی وجودتون دیدید، لطفاً با دقت تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. عزیزان، این تمرین عنوانش هست اتحاد آپانا و پرانا. از سری تمرینات سری یوگیا و ریشی هاست که به مدت هزاران سال به صورت دهان به دهان و شفاهی اساتید به شاگردانشون انتقال میدادن. پس قدر این تمرین رو بدونید و با دقت اول بهش گوش کنید و با جدیت و با نظم اون رو انجام بدید. تمرین قبلی که عنوانش بود کشف چاکرای ناف به مدت 2 هفته وقت شما رو گرفته و از امروز تا 2 ماه آینده باید این تمرین رو، یعنی اتحاد آپانا و پرانا رو، با دقت، با جدیت و با نظم انجامش بدید. برای شرح اولیه باید بگم که ما 5 نوع پرانا در وجودمون داریم. پرانای بزرگ به 5 پرانای کوچیک تقسیم میشه که اولیش خود پراناست. پراناییه که از سمت دیافراگم و از سمت چاکرای ناف به سمت بالا حرکت میکنه و تا چاکرای گلو میره. پرانای بعدی آپاناست که از چاکرای ناف به سمت پایین بدن و چاکرای ریشه حرکت میکنه. و 3 پرانای دیگه، پرانای سامانا، اودانا و ویانا هست که کارهای دیگه رو انجام میدن. ما با 2 تا از این پراناها کار داریم. یکی خود پراناست که از سمت چاکرای ناف یا از سمت دیافراگم به سمت چاکرای گلو حرکت میکنه و دومی آپاناست که از سمت چاکرای ناف به سمت چاکرای ریشه حرکت میکنه. حرکت اینها مثل حرکت انوار انرژیه یا انوار نوره، یعنی به این صورت باید تصورشون کنید. برای اینکه بخواید تصور کنید باید چشماتون رو ببندید و تصور کنید که از سمت چاکرای ناف داره انوار نور یا رگه های جریان انرژی به سمت چاکرای گلو حرکت میکنه یا بالعکسش. عزیزان، برای انجام این تمرین لازمه که ستون فقراتتون صاف باشه. تو خیلی از تمرینات این لزوم وجود نداره، ولی برای انجام تمرینات کریا لازمه که ستون فقرات شما صاف باشه. اگر نمیتونید در حالت آسانای یوگا بشینید، روی مبل بشینید، ولی ترجیحاً ستون فقرات خودتون رو صاف نگه دارید، به خصوص در طول مدت تمرین. ولی اگر میتونید به صورت آسانا بشینید، آسانا یوگا بشینید، عنوان آساناها هست سید آسانا یا سید یونی آسانا. توی گوگل سرچ کنید، عکساشون رو براتون میاره. روش‌های مختلف نشستن هست به صورت 4 زانو که باید روی زمین بنشینید و به صورت اتوماتیک کمر شما رو، ستون فقرات شما رو صاف نگه میداره. پس عزیزان، ترجیحاً اگر میتونید از آسانای یوگا استفاده کنید، ولی اگر نمیتونید ایرادی نداره، روی مبل بشینید، ولی ترجیحاً باید کمرتون صاف باشه. ترجیحاً که نه، حتما باید صاف باشه تا انوار انرژی، انوار مغناطیسی و الکتریسیته بتونه در طول کمر شما، در میان نخاع شما رفت آمد کنه و اون اثر مغناطیسی و الکتریکی رو که میخوایم روی مرکز نخاع شما بذاره
تحریک رو روی عصب‌های حسی شما ایجاد کنه و باعث بیداری کندالینی بشه. عزیزان، من این ویدیو رو علاوه بر این که در پلیلیست کندالینی 1403 میذارم، در پلیلیست کریایوگا هم میذارم، چون گفتم این تمرین از سری تمرینات کریایوگا هست. حالا به شرح تمرین میپردازم. برای انجام تمرین همونطور که گفتم اگر میتونید به صورت آسانای یوگا بشینید، سیداسانا یا سیدیونی آسانا، به صورت 4 زانو روی زمین بشینید، ستون فقرات صاف، گردن صاف و چشماتون رو ببندید. اگرم نمیتونید که باز عرض کردم میتونید روی مبل بشینید، ولی حتما باید ستون فقرات و گردنتون صاف باشه. پس میشینید با ستون فقرات صاف و گردن صاف، چشماتون رو میبندید، قدری آرام بگیرید و بذارید تنفستون آروم بشه. وقتی تنفستون آروم شد، افکارتون آروم شد، هیجانات ذهنیتون فروکش کرد، تمرکز خودتون رو بیارید روی چاکرای ناف، روی کاشرام چاکرای ناف. در ویدیوی قبلی کشف چاکرا، محل اصلی چاکرا و کاشرامش رو براتون شرح دادم و یه تمرین 2 هفته‌ای داشتید که الان باید بتونید به سادگی هم بر محل اصلی و هم بر کاشرام چاکرای ناف تسلط داشته باشید. پس عزیزان روی کاشرام چاکرای ناف تمرکز میکنید، بذارید چند دقیقه طول بکشه. هنگامی که چاکرای ناف رو کاملا حس کردید و احتمالاً کاشرام چاکرای ناف شما شروع کرد به ضربان زدن، گزگز کردن، مرمور شدن، اون موقع میتونید تمرین رو انجام بدید. عزیزان، آپانا به صورت نرمال هنگامی که نفس میکشید از سمت چاکرای ناف به سمت چاکرای ریشه حرکت میکنه. یعنی در حالت دم آپانا از سمت چاکرای ناف به سمت چاکرای ریشه حرکت میکنه و پرانا در حالت دم از سمت چاکرای ناف به سمت بالا حرکت میکنه، به سمت چاکرای گلو. حالا هدف ما اینه که هر دو جریان رو معکوس کنیم، یعنی هم آپانا هم پرانا باید در جهت عکس حرکت کنه. آپانا که به صورت نرمال و طبیعی از چاکرای ناف به سمت ریشه حرکت میکنه، باید تصور کنی که داره در جهت معکوس حرکت میکنه. یعنی انوار انرژی رو تصور کنید که از چاکرای ریشه داره میاد به سمت چاکرای ناف. پس این اولین کاریه که باید انجام بدید. هنگامی که چشماتون رو میبندید با تمرکز بر چاکرای ناف تصور کنید هنگام عمل دم انوار انرژی یا آپانا داره از سمت چاکرای ریشه به سمت چاکرای ناف سرازیر میشه و میرزه درون چاکرای ناف. این اولین کاریه که باید انجام بدید. برای 5 دقیقه این کار رو انجام بدید. یعنی با کمر صاف و گردن صاف، با چشمای بسته، در هنگامی که تنفس میکنید هنگام عمل دم باید تصور کنید که انوار انرژی، رگه‌های نور داره از سمت چاکرای ریشه به سمت چاکرای ناف میاد و میریزه درون چاکرای ناف. برای 5 دقیقه این کار رو انجام بدید. 5 دقیقه بعدی باید تمرکزتون رو بندازید روی
پرانا یعنی جریان بین چاکرای ناف و چاکرای گلو. توی این 5 دقیقه دوم با چشمای بسته باید تصور کنید که رگه های نور، رگه های انرژی از سمت چاکرای گلو میان به سمت پایین، به سمت چاکرای ناف و میریزن درون چاکرای ناف. پس 5 دقیقه اول باید شما جهت آپانا رو عوض کنید. یعنی تصور کنید که رگه های انرژی یا رگه های نور از چاکرای ریشه به سمت چاکرای ناف میان و میریزن درون چاکرای ناف. و 5 دقیقه دوم باید تصور کنید هنگام عمل دم پرانا یا جریان انرژی این منطقه از سمت چاکرای گلو میاد به سمت پایین، به سمت چاکرای ناف و میریزه درون چاکرای ناف. پس این کار 5 دقیقه اول و 5 دقیقه دوم هست. و اما در 5 دقیقه سوم باید شما هر دوی این جریان رو با هم تصور کنید. یعنی هنگام عمل دم، هنگامی که دارید تنفس طبیعی میکنید، هنگام عمل دم باید هر دو جریان رو با هم تصور کنید که دارن میان و میریزن درون چاکرای ناف. یعنی هم آپانا از سمت چاکرای ریشه میاد میریزه تو ناف، هم پرانا از سمت چاکرای گلو میاد میریزه درون ناف. این تمرین فوق‌العاده پرقدرته. گفتم از تمرینات سری کریا یوگاست که اساتید یوگا و تانترا به صورت سری به شاگردانشون انتقال میدن. پس عزیزان، همونطور که من در جلسه پیش در ویدئوی کشف چاکرای ناف براتون شرح دادم که کندالینی به سادگی از چاکرای 1 و 2 عبور میکنه ولی در چاکرای ناف متوقف میشه. اگر بتونید کندالینی رو از چاکرای ناف عبور بدید، این یک عبور یک طرف است. یعنی اگر کندالینی از چاکرای ناف عبور کنه بیاد بالا، دیگه پایین نمیره و یک عبور موفقیت آمیز رو تجربه خواهید کرد. یعنی به سادگی میتونید کندالینیتون رو بعد از چاکرای ناف برسونید به چشم سوم و به یک باره و به طرفة العینی باعث میشه که چشم سوم شما هم بیدار بشه. عزیزان، این تمرین رو به مدت 2 ماه آینده انجام بدید. تمرین فوق‌العاده‌ایه، به خاطر همین مدت زمانش رو طولانی در نظر گرفتم. البته باید در روز حداقل 3 وعده این تمرین رو انجام بدید. 3 وعده 15 دقیقه. 3 وعده این رو انجام بدید به مدت 2 ماه و تأثیرات عجیب اون رو شاهد باشید. سپاسگزارم که تا پایان ویدیو با من همراه بودید. تا دیداری دیگر، بدرود.